بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم جلسه دهم از قرائت متن اصلی کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه یا همون اسرار آل محمد علیهم السلام با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوینی و از صفحه 225 تا 228 کتاب شریف هستش. درباره شهادت حضرت ام عبیه صدیقه طاهره سلام الله علیها، حضرت زهرا سلام الله علیها. نقشه حمله به خانه حضرت علیه السلام. وقتی علی امیرالمؤمنین علیه السلام خوار کردن مردم و ترک یاری او را و متحد شدنشان با ابوبکر و اطاعت و تعظیمشان نسبت به او را دید، خانه نشینی اختیار کرد. عمر به ابوبکر گفت: چه مانعی داری که سراغ علی امیرالمؤمنین علیه السلام بفرستی تا بیعت کند، چرا که کسی جز او و این 4 نفر باقی نمانده مگر آنکه بیعت کردند. ابوبکر در میان آن دو نرمخوتر و سازشکارتر و زرنگتر و دوراندیشتر بود و دیگری یعنی عمر تندخوتر و غلیظتر و خشنتر بود. ابوبکر گفت: چه کسی را سراغ او بفرستیم؟ عمر گفت: قنفذ را میفرستیم، خداوند متعال لعنتش کنه. او مردی تندخو و غلیظ و خشن و از آزاد شدگان است و نیز از طایفه بنی عدی بن کعب است. پاورقی شماره 18. لازم به تذکر است که عمر نیز از همین طایفه است. پایان پاورقی. ابوبکر قنفذ لعنت الله علیه را نزد امیرالمؤمنین علیه السلام فرستاد و عده‌ای کمک نیز به همراهش قرار داد. او آمد تا در خانه حضرت علیه السلام و اجازه ورود خواست، ولی حضرت علیه السلام به آنان اجازه نداد. اصحاب قنفذ ملعون به نزد ابوبکر و عمر برگشتند در حالی که آنان در مسجد نشسته بودند و مردم اطراف آن دو بودند و گفتند: به ما اجازه داده نشد. عمر گفت: بروید، اگر به شما اجازه دادند وارد شوید، وگرنه بدون اجازه وارد شوید. آنان آمدند و اجازه خواستند. حضرت زهرا سلام الله علیها فرمود: به شما اجازه نمیدهم بدون اجازه وارد خانه من شوید. همراهان او برگشتند ولی خود قنفذ ملعون آنجا ماند. آنان به ابوبکر و عمر گفتند: فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها چنین گفت و ما از این که بدون اجازه وارد خانه اش شویم خودداری کردیم. عمر عصبانی شد و گفت: ما را با زنان چه کار است؟ خداوند متعال دشمنان اهل بیت علیهم السلام رو به عدد علمش لعنت کنه. سپس به مردمی که اطرافش بودند دستور داد تا هیزم بیاورند. آنان هیزم برداشتند و خود عمر نیز همراه آنان هیزم برداشت و آنها را اطراف خانه علی امیرالمؤمنین علیه السلام و فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها و فرزندانشان علیهم السلام قرار دادند. سپس عمر ندا کرد به طوری که علی امیرالمؤمنین علیه السلام و فاطمه حضرت زهرا سلام الله علیها بشنوند و گفت: به خداوند متعال قسم، ای علی امیرالمؤمنین علیه السلام باید خارج شوی و با خلیفه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیعت کنی، وگرنه خانه را با خودتان به آتش میکشم. حضرت زهرا سلام الله علیها فرمودند: ای عمر، ما را با تو چه کار است؟ جواب داد: در را باز کن وگرنه خانه تان را به آتش میکشیم. فرمود: ای عمر، از خداوند متعال نمی ترسی که به خانه من وارد میشوی؟ ولی عمر ابا کرد از اینکه برگردد. آتش زدن در خانه و مجروح شدن حضرت زهرا صدیقه طاهره سلام الله علیها به دست عمر. عمر آتش طلبید و آن را بر در خانه شعله‌ور ساخت و سپس در را فشار داد و باز کرد و داخل شد. حضرت زهرا صدیقه طاهره ام عبیه سلام الله علیها در مقابل او درآمد و فریاد زد: یا ابتاه، یا رسول الله! عمر شمشیر را در حالی که در غلافش بود بلند کرد و به پهلوی حضرت علیه السلام زد. آن حضرت علیه السلام ناله کرد: یا ابتاه! عمر تازیانا را بلند کرد و به بازوی حضرت علیه السلام زد. آن حضرت علیه السلام صدا زد: یا رسول الله! ابوبکر و عمر با بازماندگانت چه بد رفتاری کردند. خداوند متعال دشمنان و غاصبین اهل بیت علیهم السلام
غاصبین حق اهل بیت علیهم السلام رو به عدد علمش لعنت کنه تا قیامت تا ابدالدهر، تا زمانی که دنیا و آخرتی هست. دفاع امیرالمؤمنین علیه السلام از حضرت زهرا ام ابیها صدیقه طاهره سلام الله علیها. علی امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین ناگهان از جا برخاست و گریبان عمر را گرفت و او را به شدت کشید و بر زمین زد و بر بینی و گردنش کوبید و خواست او را بکشد. ولی سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و وصیتی را که به او کرده بود به یاد آورد و فرمود: ای پسر سحاک، قسم به آن که محمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به پیامبری مبعوث نمود، اگر نبود مقدری که از طرف خداوند متعال گذشته و عهدی که با پیامبر با من نموده است، میدانستی که تو نمیتوانی به خانه من داخل شوی. دستور ابوبکر برای حمله و آتش زدن خانه. عمر فرستاد و کمک خواست. مردم هم آمدند تا داخل خانه شدند و امیرالمؤمنین علیه السلام هم سراغ شمشیرش رفت. قنفذ لعنت الله علیه نزد ابوبکر برگشت در حالی که میترسید علی امیرالمؤمنین علیه السلام با شمشیر سراغش بیاید، چرا که شجاعت و شدت عمل آن حضرت علیه السلام را میدانست. ابوبکر لعنت الله علیه به قنفذ لعنت الله علیه گفت: برگرد، اگر از خانه بیرون آمد دست نگهدار، وگرنه در خانه‌اش به او هجوم بیاور و اگر مانع شد خانه را بر سرشان به آتش بکشید. قنفذ ملعون آمد و با اصحابش بدون اجازه به خانه هجوم آوردند. علی امیرالمؤمنین علیه السلام سراغ شمشیرش رفت، ولی آنان زودتر به طرف شمشیر آن حضرت رفتند و با عده زیادشان بر سر او ریختند. عده‌ای شمشیرها را به دست گرفتند و بر آن حضرت علیه السلام حمله ور شدند و او را گرفتند و بر گردن او طنابی انداختند. مجروح شدن حضرت زهرا صدیقه طاهره سلام الله علیها به دست قنفذ لعنت الله علیه. حضرت زهرا سلام الله علیها ام ابیها صدیقه طاهره سلام الله علیها جلوی در خانه بین مردم و امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین مانع شد. قنفذ ملعون با تازیانه به آن حضرت علیه السلام زد، به طوری که وقتی که حضرت علیه السلام از دنیا میرفت در بازویش از زدن او اثری مثل دستمند بر جای ماند. خداوند متعال قنفذ لعنت الله علیه را و کسانی که او را فرستاد لعنت کند. پاورقی شماره 25 در نسخه دال اینجوری آمد: حضرت زهرا صدیقه طاهره ام ابیها سلام الله علیها آمد تا بین مردم و امیرالمؤمنین علیه السلام مانع شود. قنفذ لعنت الله علیه با تازیانش به او زد و بین در مورد فشار قرار گرفت و فریاد زد: یا ابتاه یا رسول الله، و جنین کشته شده را سخت کرد و تازیانه قنفذ در بازوی او مثل دستمند اثر کرد. در کتاب شریف احتجاج عبارت چنین است: با تازیانه بر بازوی زد و اثر آن به خاطر زدن قنفذ در بازوی آن حضرت علیه السلام مثل دستبند باقی ماند. ابوبکر سراغ قنفذ لعنت الله علیه فرستاد که فاطمه حضرت صدیقه طاهره ام ابیها سلام الله علیها را بزن. قنفذ لعنت الله علیه او را به طرف چارچوب درب خانه کشانید و سپس درب را فشار داد و استخوانی از پهلویش شکست و جنینی سقط کرد. در نتیجه دائما در بستر بود تا در اثر همان شهید شد. خب تموم شد این جلسه دهم بود از متن کتاب شریف سلیم رحمت الله علیه با ترجمه اسماعیل انصاری زنجانی خوئینی از صفحه 225 تا صفحه 228 کتاب شریف درباره شهادت حضرت زهرا سلام الله علیها و ابیها صدیقه طاهره سلام الله علیها. خداوند متعال لعنت کنه قاتلین حضرت زهرا سلام الله علیها رو. خب همیاری با علامه اللهیاری و تبلیغ و دعا برای ایشون، یگانه مدافع امام حسن جل الله تعالی فرجه الشریف در عصر حاضر، دعا برای فرج و لعن دشمنان غاصبین قاتلین اهل بیت علیهم السلام رو ورد زبانتون قرار بدین. اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج، اللهم عجل لولیک الفرج.
همه شما عزیزان رو به خداوند متعال می‌سپارم. خداوند متعال یار و نگهدار شما.